نمیدانم چه در جانم فتاده است که اینسان بی شکیب و بی قرارم. برای خورشید برآ از مشرق مهر که امشب طاقت شب را ندارم. تو گویی می فریبد ذهن من را دمادم شوق دیدار عزیزی. بجز آن لحظه موعود دیدار نه کس در خاطرم گنجد نه چیزی. تو پنداری که در گرداب هستی که هر شکلی در آن هست پنهان، از این طیف غریب و تند و دوار فقط یک چهره می گردد نمایان. پندار نیست، گویی که همان اوست که عمری انتظارش می کشیدم. مرا می خواند در اعماق رویا، به گوش جان صدایش می شنیدم. چنان چون زخمه‌ای بر تار هستی، سرودش دلنواز گوش جان است. شگفتا زایشی اعجاز آمیز، حلول نوبهاران در خزان است.